توجه، این برنامه شامل گفتارهایی است که ممکن است برای همه سنین مناسب نباشد. و اصولا همه مردم میگن من میخوام یه کار بزرگ انجام بدم، من میخوام از پس یه چالش بزرگ بر بیام، ولی راستش مطمئن نیستم دقیقاً دارم چی کار میکنم و امیدوارم کسی هم نفهمه. اون گفت فکر نمیکنم همسرم متوجه باشه که اتفاقی که شب قبل در بستر میفته روز بعد کاملا بر احساس من نسبت به خودم در دفتر کارم تاثیر گذاره. و صادقانه میگم سوالی که همه مردان در تمام جنبه های زندگیشون میپرسن اینه که آیا به اندازه کافی خوب بودم؟ و یکی از بزرگترین بخشای اون اینه که آیا همسرم به من مشتاقه؟ به عشق پاک خوش اومدین. من جاناتان داردی هستم، میزبان شما در برنامه امروز. آیا هرگز از خودتون پرسیدین چرا مرد من این کارو انجام میده یا چرا اینطوری فکر میکنه؟ آیا واقعا متوجه شدید که اون در رابطه جنسیش چی میخواد یا به طور کلی در ازدواج؟ پس از تحقیقات میدانی از هزاران مرد در سراسر کشور، مهمان ما شانتی فلهان به نتایجی دست یافته که حتی تصور نمی‌کنید. حتی اغلب مردم تصوری ازش ندارن یا نمیتونن به طور دقیق بیان کنن چه چیزی اونا رو به اشتیاق میاره و حقیقتاً اونا رو اقناع میکنه و باعث آرامش و رضایتشون میشه. اگر شما در ارتباط با مردان مشکل دارید، خوب دقت کنید، چون این برنامه به جهت تغییر این وضعیت چشمای شما رو به گونه ای باز میکنه که قبلا تجربه نکردید. زمانی که من تمام این تحقیقات رو انجام میدادم، فهمیدن اینکه مردان چگونه فکر میکنن، برای اینکه تمرکز بر این بود که بفهمیم یک مرد، شوهر یا یه دوست پسر واقعا در خلوت خودش چه احساساتی داره و چطور فکر میکنه که لزوماً هم نمیتونه بیانشون کنه. و یکی از چیزهایی که فهمیدم اینه که ما خانوم ها کاملا در یک سوء تفاهم نسبت به چیزی که حقیقتا درون اونها میگذره هستیم و اینکه بیشترین نیازشون به ما چیه. و ما خانوم ها به سختی تلاش میکنیم تا تمام این کارهای عاشقانه رو براشون انجام بدیم. ما واقعا میخوایم بهشون نشون بدیم که چقدر عاشقشونی، ولی در واقع ما خانوم ها تشخیص نمیدیم که این نیاز اصلی اونها نیست. و بر طبق تحقیقات من از 3000 نفر از مردان سراسر کشور، در واقع من برای این کتاب با بیش از 3000 مرد در سراسر کشور مصاحبه کردم و چیزی که من فهمیدم اینه که اونا گفتن که حاضرن احساس دوست داشتن همسراشون رو عوض کنن و ترجیح میدن که بهشون احترام بذارن، به اونها اعتماد کنن، اونها رو باور کنن، تحسینشون کنن. و تمام این چیزها برای مردان عادی اهمیت بیشتری داره حتی اگه این احساس رو نداشته باشن که همسرشون دوستشون داره. و خب این عامل این قطع ارتباط عظیمه که ما اینو تشخیص نمیدیم، برای اینکه ما اینو نمیدونیم. ما میگیم عزیزم دوستت دارم، ما همه این کارا رو انجام میدیم به امید اینکه اون متوجه بشه ما عاشقشیم، غافل از این که ممکنه ما در همون لحظه ازش انتقاد کنیم یا تو جمع جلو دوستاش دستش بندازیم، تمام مدت تصمیماتش رو زیر سوال ببریم. و تمام اینا موجب میشه که اون احساس کنه همسرم به من احترام نمیذاره. و این دردناکترین احساس برای یه مرده و اون عشق احساس نمیکنه. این چیزیه که ما زن رو باید یاد بگیریم. دلیل این که چرا این اینقدر برای اونا مهمه، صادقانه باید بگم که برای خود منم خیلی شگفت انگیز بود و فکر میکنم برای خیلی از خانم‌ها هم باید باشه، چون مثل یه مرد با اعتماد به نفس به نظر میرسه. حتی با خودمون یه جورایی فکر میکنیم یکم هم زیادی اعتماد به نفس داره، میتونه یکم کوتاه بیاد. ولی چیزی که در مورد همه این مردا فهمیدم اینه که در لایه‌های زیرین و درون اونا یه مسئله عمیق هست، یک شکنندگی عمیق هست، یک عدم اعتماد به نفس عمیق هست و ما حتی نمیدونیم که همچین چیزی هست. و این احساس ناامنی در لایه‌های زیرین در جریانه. و اصولاً همه مردا میگن من میخوام یه کار بزرگ انجام بدم، من میخوام از پس یه چالش بزرگ بر بیام، ولی راستش مطمئن نیستم دقیقاً دارم چی کار میکنم و امیدوارم کسی هم نفهمه. و این اون شکنندگی عمیقه. و به خاطر اینکه دلیل اینکه همیشه میپرسن به عنوان یه شوهر چطور عمل میکنم، به عنوان یه پدر چطور عمل میکنم، و به خاطر اینکه همیشه این سوالا رو میپرسن، این دلیلیه که احساس احترام اینقدر برای اونا مهمه. برای اینکه به عمیق ترین نیاز درونی و قلبی این مردها پاسخ میده.
یکی از چیزایی که واقعا ما به عنوان یک خانم در مورد مردها نمیدونیم اینه که در حقیقت صمیمیت و نزدیکی فیزیکی که در ازدواج ما وجود داره یک عامل بزرگ برای گشودن قفل احساسات اوناست. برای اینکه این روشیه که مردا اونو توضیح میدن، این خیلی خیلی قابل توجهه که مردا خیلی در این باره حساسن. این خیلی آشکاره که وقتی ما به عنوان زنان به صمیمیت و نزدیکی فیزیکی در ازدواج فکر میکنیم، ما یه جورایی به اون به شکل نیاز اصلی جسمی همسرمون نگاه میکنیم. میدونین، به صورت یه نیاز جسمی، یه تمایل جسمی. بعضی وقتا فکر میکنیم این یه درخواست قاطعانه جسمیه، ولی این چیزی نیست که من از مردها شنیدم، به هیچ وجه. در عوض چیزی که من از مردها شنیدم اینه که این یه نیاز عمیقه که متوجه بشن همسرانشون مشتاق اونا هستن، و این نیاز عمیق احساسی و این احساس عمیق که همسرانشون مشتاق اونا هستن حقیقتاً به نوعی اون احساس ناامنی درونشون رو پوشش میده و برای مردان به صورت بسیار اساسی به اون درخواست پاسخ میده. و صادقانه میگم سوالی که همه مردان در تمام جنبه‌های زندگیشون میپرسن اینه که آیا به اندازه کافی خوب بودم؟ و یکی از بزرگترین بخشای اون اینه که آیا همسرم به من مشتاقه؟ آیا من خواستنی هستم؟ و ما متوجه نیستیم که این یک بخش بزرگ از احساسیه که مردا نسبت به خودشون در همه جنبه‌های زندگیشون دارن. و خب یکی از چیزایی که به ناگاه در این نظرسنجی ها فهمیدم این بود که مردا گفتن هر چقدر هم که رابطه جنسی داشته باشن، هر چقدر که از نظر فیزیکی اونو داشته باشن، ولی اگه احساس کنن همسرشون حقیقتاً به اونو مشتاق نیست و این کار از روی تعهد یا از سر وظیفه انجام میده، رضایت نخواهند داشت. فکر میکنم 97% مردایی که تو نظرسنجی بودن گفتن که این کار رو انجام نخواهند داد، چون برای یه مرد این مربوط میشه به احساس این که همسرش واقعاً بهش اشتیاق داره و این باعث ایجاد اعتماد به نفس و حس موفقیت در تمام جنبه‌های زندگی اون میشه. ولی اگه احساس کنه خواستنی نیست، اگه احساس کنه گفتن این برای همسرش راحته که من الان یکم خستم، سبب میشه که احساس افسردگی و عدم موفقیت در سایر جنبه های زندگیش کنه. این به هیچ عنوان نیاز اساسی فیزیکی اونا نیست. حقیقتا میگم این یه نیاز عمیق برای اینه که احساس کنن خواستنین. یکی از چیزایی که یک دستاورد بزرگ عملی بود و دوباره منو شگفت زده کرد، هر چیزی که راجع به صحبت میکردم منو شگفت زده میکرد. تمام وقت این شکلی بودم، واقعا شوخی میکنی؟ نه ها، تمام وقت داشتم اینجور چیزها رو میگفتم. ولی یکی از چیزهای عملی برای زندگی روزمره که به زنان کمک میکنه مردانشون همسرانشون رو بفهمن و به صمیمیت و نزدیکی واقعی جسمی برسن اینه که احساسات مرد بسیار آسیب پذیره. بسیاری از مردان گفتن که این آسیب پذیرترین دوره زمانی در طول زندگیشون بوده، در طول زندگی روزمرهشون. این تبدیل میشه به اینکه اونها چه احساسی درباره خودشون داشته باشن و این احساس رو داشته باشن که همسرم به من مشتاق نیست، حتی نمیتونم با بالشش رقابت کنم. و این به اونها حس طرد شدگی میده و احساس افسردگی میده. و حقیقتاً احساس یک مرد در این شرایط فقدان موفقیته، عدم اعتماد به نفس در تمام زمینه های زندگیش. و راستشو بخواین این موضوع به وسیله یکی از مردایی که تو نظرسنجی شرکت کرده بود کاملاً برام آشکار شد که گفت این منو بسیار شگفت زده کرد. اون گفت فکر نمی‌کنم همسرم متوجه باشه که اتفاقی که شب قبل در بستر می‌افته روز بعد کاملاً بر احساس من نسبت به خودم در دفتر کارم تأثیر گذاره. این یک رابطه یک به یک و مستقیمه. آیا برای چیزی که چشمای شما رو باز میکنه آماده اید؟ شانتی فلهان دارای عنوان نویسنده پرفروش‌ترین کتاب، کتاب مهمی به نام فقط برای زنان نگاشته، چیزهایی که شما باید درباره زندگی درونی مردان بدانید. به وسیله دستاوردهایی که از یک نظرسنجی عظیم ملی و مصاحبه‌های شخصی با بیش از 1000 مرد به دست اومده، شانتی فلهان راهکارهای مهمی رو برای فهمیدن مردی که در زندگی شماست آشکار کرده. با فهمیدن اینکه چرا مردان برخی کارها رو انجام میدن میتونید متوجه بشین چطور عاشق مردی باشید که حقیقتاً هست، نه اون کسی که فکر میکنید هست. برای دریافت این کتاب به سایت ما مراجعه کنید. بر روی اندروید، آیفون، آیپد و آیپاد لمسی ما هدایای فوق‌العاده زیاد و رایگانی رو براتون داریم.
فقط به اپ استور مورد علاقتون برید و پیور پشن رو سرچ و دانلود کنید تا به بیش از 130 ویدیو دسترسی پیدا کنید که شامل نرم افزار تلویزیون ما هم میشه، به علاوه تمام کنفرانس ها، برنامه های قدیمی تر ما و همینطور سایر منابع. به برنامه های صوتی ما درباره سوء استفاده از کودکان، هم جنس گرایی و اعتیاد جنسی گوش کنید، به علاوه اینکه میتونید به سایت ما و صفحات فیسبوک ما هم دسترسی پیدا کنید. یکی از چیزهایی که برای زنان بسیار شگفت‌آوره که در واقع در فرهنگ ما وجود داره و برای منم هست، یکی از بزرگترین سوء تفاهم هاست. میدونین ما به عنوان زنان نمیدونیم وقتی که میگیم مردها تصویری هستن این دقیقا به چه معنی هستش و این چه بخش بزرگی از زندگی روزمره اونها رو تو این فرهنگ تشکیل میده. حتی بهترین این چیزی که من تو تحقیقام فهمیدم، حتی بهترین شوهر خداترس و خداجوی مسیحی هم نمیتونه وقتی زنی به شیوه جلب توجه کننده لباس میپوشه بهش بی توجه باشه. اون نمیتونه توجه نکنه. این موضوع اون بیرون همه جا هست. مغز اونا به این نمیتونه بی توجه باشه. این یک حقیقت بیولوژیکیه. اما مشکل اینجاست که حتی اگر اون زنی رو میبینه که داره تو خیابون راه میره یا یه تصویر تو تلویزیون که قبل از اینکه فرصت کنه نگاهش رو برگردونه اومده و رفته، این تصاویر تو مغز مردان ثبت میشه. اون تصاویر میتونن برگردن حتی اگه اون مرد نخواد که اونجا باشن. و خب به طور مداوم هر روز و همیشه مردا تو فرهنگ ما اسیر این تفکرات میشن. تصاویر باز میشن، مردا میگن نه من نمیتونم به این فکر کنم، و اون وقت یه تصویر دیگه ای میاد و اون کس دیگه ای رو میبینه، حتی تو کلیسا، حتی تو محل کار و در جاهایی که فکر میکنید نباید این مشکلات باشن. و دلیل این اتفاق اینه که مغز ما زنان به همون شیوه مردان ترکیب بندی نشده و ما به هیچ وجه نمیتونیم درک کنیم که لباس پوشیدن ما عامل این مشکله. ما باید اینو درک کنیم. این یک حقیقت بیولوژیکیه. بخشی از مغز ما هستش که پشت سرمون قرار داره به نام نوکلوس آکامبنس که بخشی از ساقه مغزیه که به نوعی منطقه ناخودآگاهه، جایی که شما بابتش فکر نمی کنید، مثل تنفس یا چیزای دیگه. و این نوکلوس آکامبنس بخشی از مغزه که وقتی شما تمام روز چیزی نخورید و وقتی وارد اتاقی پر از غذا میشید روشن میشه و این یه نوعی واکنش شیمیایی و بیولوژیکیه. یه جوری بهش ولع دارید، بهش گرایش دارید. این درباره فکر کردن نیست، درباره یه واکنش شیمیاییه. و خب وقتی مردی زنی رو میبینه که به صورت جلب توجه کننده لباس پوشیده، بخش نوکلوس آکامبنس مغزش روشن میشه و اتوماتیک شیمیایی و بیولوژیکی به سمتش گرایش پیدا میکنه و بعد میگه بس کن، به اون فکر نکن. و این زمانیه که اونو به بخش تفکر در جلوی مغزش هدایت میکنه و میگه تصمیم ندارم به اون فکر کنم. و مشکل اینجاست، ما خانوما اینو درک نمیکنیم چون مغز ما واکنش مشابهی نداره. وقتی ما یه مرد جذابو میبینیم، نوکلوس آکامبنس مغز ما خاموش میمونه. ما این واکنش شیمیایی رو نداریم. میدونم که این خیلی برای همسرانمون ناامید کننده است، ولی ما اینطوری ساخته شدیم. ولی به جاش ما با خودمون اینطوری فکر میکنیم: اوه، اون یه مرد جذابه. این از ابتدا برای ما یه موضوع تفکر محوره. و ما این واکنش شیمیایی رو اصلاً درک نمی‌کنیم که بارها و بارها و بارها برای همسرانمون یا پسران نوجوانمون یا هر مرد دیگه‌ای تو این اجتماع اتفاق میفته. و خب من مقدار زیادی از وقت و خدمتم رو صرف این میکنم تا به زنان و دختران نوجوانمون کمک کنم تا اینو متوجه بشن که ما میتونیم به مردمون کمک کنیم و مردمون رو تو این فرهنگ حمایت کنیم به جای اینکه این مشکل رو بیشتر کنیم. و صادقانه میگم این موضوع بسیار بسیار مهمی در زندگی روزانه مردای ماست. یکی از قطعات این پازل که ما واقعا نیاز داریم درباره طبیعت تصویری مردهامون درک کنیم اینه که درک کنیم باید این ذهنیت و تفکر برای همیشه در ذهن همسران تموم بشه که میگن چرا اون با زنای دیگه وسوسه میشه؟ چطوری خب میتونم دوباره بهش اعتماد کنم؟ این برای زنان به نوعی احساس ناامنی به وجود میاره. و خب من همیشه به زنان میگم اگر شما ناگهان احساس میکنید خدای من، این برای شماست. این تفکریه که شما باید اسارتشو بشکنید. صادقانه میگم برای اینکه این حقیقته. این یک حقیقت بیولوژیکیه که هرگز قرار نبوده مردا با این چیزا وسوسه بشن. هرگز قرار نبوده این چیزا رو در جامعه و در این فرهنگ ببینن. درسته؟ این شیوهیه که مغز اونا ترکیب بندی شده که قرار بوده چیز خوبی باشه، قرار بوده یک چیز پیوند دهنده باشه، برای اینکه قرار بوده فقط اون مرد یک زن رو به این شکل ببینه که همسرشه. و وقتی که اون تصویری که گفتم تو ذهنش بالا میاد با خودش میگه که اوه باید بودم برم خونه. اما این دیگه امروز موضوعیت نداره.
اما مردها به طور مداوم، همونطور که به من میگن به طور مداوم، افکار بالا میان، تصاویر باز میشن. اونا نباید اونجا باشن ولی هستن، برای اینکه مردا تو این فرهنگ زندگی میکنن، در نشه به دام میفتن. بارها و بارها و بارها چیزی که من به زنهایی که احساس ناامنی میکنن و نگرانن میگم اینه که نه شما باید متوجه بشید. این مردیه که انتخاب کرده به شما وفادار بمونه. هر روزه مجبور این تصمیم سختو بگیره. به خودتون اجازه ندین به خاطر داشتن این حقیقت بیولوژیک ازش عصبانی بشید. این شیوهیه که خدا اونو ترکیب بندی کرده. خدا اینو طراحی کرده تا چیز خوبی باشه. و خب من به زنها میگم متوجه بشید، این هیچ کاری به شما نداره. این در مورد اون و نحوه برخوردش با این حقیقت بیولوژیکیه در فرهنگی که نباید اینو میداشته. پس شما باید در کنارش بایستید به جای اینکه اونو زیر سوال ببرید. شما میتونید به کمکش بیایید و دستتون رو درش حلقه کنید و بگید عزیزم من برات دعا میکنم. هر چیزی که تو از من نیاز داری در اختیارت میذارم. بعضی از مردها از تداوم درگیری با این تفکرات اسارت‌آمیز بسیار نگرانن. بعضی از مردها به چیزایی نگاه میکنن که نباید نگاه کنن. بعضیشون هم به دام میافتن. و این دقیقاً جاییه که اونا گفتن نیاز دارن که همسرانشون در کنارشون باشن. زنان نمیتونن از این موضوع راضی باشن ولی لازمه که بدونن این چقدر همگیر و مرسومه و چطور باید همسرانشون رو حمایت کنن. برای اینکه این یکی از اصلی ترین راههاییه که اون میتونه از این موضوع آزاد بشه. من مردان زیادی تو این مصاحبه ها داشتم که به همسرانشون گفتم میدونی؟ گروه کلیساییم یه دوره آموزشی تشکیل داده برای کتاب مبارزه همه مردان و من واقعا دوست دارم برم. یا یه گروه بازتوانی تشکیل داده که گروهی برای مردانی که با یه سری مسائل مشکل دارن و من واقعا دوست دارم برم. بعضی از مردا به من گفتن سعی کردم با اینا به همسرشون نزدیک بشن و همسرشون وحشت کرده، برای اینکه ناگهان فکر کردن شوهرشون نرمال نیست. و من به خانوما میگم وحشت نکنین، این مردیه که داره تلاش میکنه به شما احترام بذاره و وفادار باشه، تلاش میکنه تا اینو آشکار کنه. یکی از چیزایی که واقعا برای من تشویق آمیز بود این بود که وقتی من با سایر مردا مصاحبه میکردم با واکنشای خودم به عنوان همسر مواجه میشدم و فهمیدم نه تنها این موضوعی که گفتم هیچ کاری به منی که اینجا هستم نداره، بلکه به هیچ عنوان بر احساسات همسرم نسبت به منم تاثیرگذار نیست. در حقیقت اون به طور مداوم هر روزه با این موضوع درگیره، این تفکرات اسارت‌آمیز رو از محیط دریافت میکنه ولی احساساتش رو نسبت به من تغییر نمیده. و چیزی که بسیار تشویق کننده بود این بود که بسیاری از مردان گفتن همون قدری که همسرانمون از این وسوسه ها متنفرن ما هم هستیم و اگه میتونستیم در یک لحظه خاموششون میکردیم. تمام این چیزها به ما کمک میکنه تا این تفکر رو کنار بذاریم که این به ما مربوط میشه و احساس ناامنی داشته باشیم. آیا برای چیزی که چشمای شما رو باز میکنه آماده اید؟ شانتی فلهان دارای عنوان نویسنده پرفروشترین کتاب، کتاب مهمی به نام فقط برای زنان نگاشته، چیزهایی که شما باید درباره زندگی درونی مردان بدانید. به وسیله دستاوردهایی که از یک نظرسنجی عظیم ملی و مصاحبه‌های شخصی با بیش از 1000 مرد به دست اومده، شانتی فلهان راهکارهای مهمی رو برای فهمیدن مردی که در زندگی شماست آشکار کرده. با فهمیدن اینکه چرا مردان برخی کارها رو انجام میدن میتونید متوجه بشین چطور عاشق مردی باشید که حقیقتاً هست، نه اون کسی که فکر میکنید هست. برای دریافت این کتاب به سایت ما مراجعه کنید. آیا تا به حال از خودتون پرسیدین چرا تماشای هرزنگاری تا این حد قدرتمند اعتیاد آوره و چرا افراد به وسیله این مسائل عمیقاً به دام میافتن؟ دکتر ویلیام استراترز از آخرین اکتشافات و دستاوردها و دانش در زمینه مغز انسان استفاده کرده تا به این پرسش پاسخ بده. او این کار رو در کتاب خودش به اسم ترکیب بندی شده برای صمیمیت انجام داده. قطعاً ما از قدرت گناه در فضای روحانی آگاه هستیم، ولی بسیار جالبه که دریابین این موضوع چگونه در مغز عمل میکنه. این کتاب رو از سایت purepassion.us دریافت کنید. دوست دارم کمی درباره اینکه کتاب مقدس چه تعلیماتی درباره سکس به ما میده باهاتون صحبت کنم. سکس به خودی خود سرانجامی نداره و باید اونو به سرانجام رسون. ولی سرانجامش چیه؟ که اون رابطه است و اون خلقته. خداوند رابطه جنسی رو طراحی کرد تا شیوهی باشه تا افراد بتونن عشقشون رو به یکدیگر ابراز کنند و این عشق درجات بسیار بسیار متفاوتی داره. خب خداوند روحانی بودن رو خلق کرد و این شناخت عمیق روحانی وجود داره که خدا میخواد در یک رابطه جنسی به میون بیاد.
و خب ما دارای روح و بدن هستیم. اشتیاقی در اونجا هست و لذت‌هایی در اونجا هست. اونجا رابطه‌ای هست. اونجا احساساتی هست که درگیر میشن و بعد اتحاد جسمی به وجود میاد. و حقیقت اینه که در اون رابطه خدا مرد و زنی رو بنا میکنه تا اونها با هم دیگه باشن و به اونها این امکان رو میده که شناخت بسیار بسیار عمیقی داشته باشن و از این شناخت و فهم یکدیگر حیات و زندگی حاصل میشه. برای اینکه در این رابطه صحیح معنا و مفهومی به وجود میاد که آن حیاتی که خدا به بشر بخشیده تکثیر میشه. خب هدف از سکس به هیچ وجه خود سکس نیست، بلکه باید بگم هدف سکس ایجاد و تکمیل رابطه و خلقت حیاته و بخشیدن حیات در طی اون رابطه است. چیزی که جالبه اینه که در عبری اون کلمه‌ای که برای شناختن خدا به کار میره همون کلمه‌ایه که برای شناخت یکدیگر در رابطه جنسی به کار میره. باید بگم که عمق صمیمیت در این کلمه شگفت‌انگیز به چشم میخوره و صراحتاً آشکاره. سکس این مفهوم صمیمیت و نزدیکی رو بین زن و مرد ایجاد میکنه. صادقانه بهتون بگم سرانجام سکس به خودی خود یه راه بی سرانجام و بن‌بسته که به هیچ جایی نمیرسه، که این به این معنیه که افرادی که به دنبال سکس به عنوان هدف رابطه میگردن در واقع بعد از اون به دنبال یه رابطه دیگه میرن و یکی دیگه و باز هم یکی دیگه و هر رابطه ای رو که بنا میکنند عمیق و عمیق‌تر به خطا میرن، برای اینکه اونها به دنبال سکس برای اقنای چیزی میگردن که خدا هرگز اون راه رو در نظر نداشته. خدا هرگز رابطه جنسی رو برای خارج از رابطه عاشقانه بین یک زن و مرد در نظر نداشته و این بهترین کار خداونده، برای اینکه در حین این رابطه خلقت تکثیر میشه. در حین این رابطه صمیمیت این شناخت محیطی امن با محبت و عاشقانه رو فراهم میکنه تا فرزندان در پناه خداوند رشد کنند، تا در عشق و فیض و رحمت و تشویق خدای زنده رشد کنند. ولی وقتی افراد رابطه جنسی رو هدف رابطه خودشون قرار میدن بدون اینکه ما بقیه چیزها رو شامل بشه، اونها خودشون رو وارد یک راه بن‌بست میکنن که برای ما بقیه زندگیشون به هیچ جایی نمیرسه. و تا زمانی که اونها به سکس به عنوان یک کاری که فقط انجام میشه تا به ارضای لذت بخش و یا تسکین دهنده برسن نگاه میکنن، اونها شیوهی رو که خدا برای اون در نظر داره رو از دست میدن. میدونم این برای بعضی ها افراطی به نظر میرسه، برای اینکه اونها به دنبال سکس به عنوان بخشی از زندگی روزانه شون هستن که میتونه با افراد مختلفی هم باشه. اما وقتی ما این کار رو به شیوه دیگه ای انجام میدیم، ما در واقع به انجامش به شیوه شیطان خاتمه میدیم. اون میخواد ما درگیر شیوه غیر خدایی اون باشیم. خیلی جالبه که من این رو در محبوب ترین سروده قرن 20 از فرانک سیناترا پیدا کردم که میگه من این کار رو به شیوه خودم انجام میدم. دقت کنید، اولین جمله این سروده میگه به پرده آخر که میرسم خواهم گفت این کار رو به شیوه خودم انجام میدم. این تقریبا بی احترامی کردن به خداست و این کاریه که دنیا انجام میده وقتی که رابطه جنسی رو به عنوان هدف رابطه قرار میده به جای اون معنی و مفهوم صحیحی که خدا در نظر داره تا اون رابطه شکل بگیره در رابطه ازدواج و تعهد یک زن و یک مرد. در نظر خدا ازدواج به معنی تعهده، به معنی یه چیز دائمیه، به معنی چیزی که منجر به تجلی عشق بشه، تجلی عشق خداوند و همینطور تحقق و انجام سرنوشت ما در حین روابط انسانی. این نقشه خدا و هدفی بوده که خدا داشته و زمانی که ما این کار رو به شیوه خودمون انجام میدیم در حقیقت مشکلاتی رو برای آینده خودمون ایجاد میکنیم که نیاز دارند حل بشن و هر چقدر عمیق‌تر و عمیق‌تر درش فرو بریم درست کردن اون سخت‌تر و سخت‌تر میشه. خب میخوام تشویقتون کنم که به راه‌های خدا برید و اگر رابطه‌ای در گذشته داشتید که درست نبوده درستش کنید و بگید خدایا میخوام اینو درستش کنم و دیگه نمیخوام سکس به عنوان هدف روابط من در زندگیم باشه. من میخوام روابط صحیحی داشته باشم و ازت درخواست میکنم که منو از این که به دنبال عشق در همه جاهای نادرست بگردم شفا بدی و به روابطی که خدا هرگز برای من در نظر نداره وارد نشم. وقتی شما درباره نزدیکی فیزیکی صحبت میکنید دارید درباره مشکلات جنسی حرف میزنید. وقتی ما تحقیق رو برای کتاب فقط برای خانم‌های جوان و فقط برای آقایان جوان شروع کردیم واقعا کنجکاو بودیم.
و چون من فکر کردم اگر اونجا این مؤلفه و نتیجه عظیم احساسی وجود داره زمانی که با موفقیت درون ازدواج اتفاق میفته و خدا میگه برای این منظور طراحی شده، فکر کردم اگر اون مؤلفه و نتیجه احساسی در خارج از ازدواج اتفاق بیفته که خدا میگه برای این منظور طراحی نشده چی پیش میاد؟ و به عنوان یه تحلیلگر نمیدونستم نتیجه چی میشه. و اوه خدای من، وقتی که ما شروع کردیم به شنیدن از گروهی که تمرکزمون روی اونا بود، زمانی که نظرسنجی ها از این صدها دختر و پسر و نوجوان ناشناس برگشت و همینطور از دختران و زنان مجرد، ما این نظرسنجی رو از افراد 15 تا 21 سال انجام دادیم. این مؤلفه و نتیجه احساسی بسیار عظیم، ولی برعکس چیزی است که تو ازدواجه، چیزی که برای پسرها اتفاق میفته درست مثل نوع مذکر بالغ، سکس به صورت عظیمی باعث می شد که احساس کنن خواستنی هن. این مؤلفه و نتیجه احساسی به شکل عظیمی این سویچ رو درون اونا روشن می کنه. ولی مشکل اینه که به خاطر اینکه این خارج از تعهد ازدواج دائم اتفاق افتاده، شروع به این نگرانی می کنن که نکنه این دختر این احساس قدرتمند رو به کس دیگه ای بده. دو سوم پسرها گفتن احتمالاً اونا سعی کردن دوست دخترشون رو در این باره متقاعد کنن، اما دو سوم اونا گفتن که وقتی دختر قبول کرده شک کردن که آیا میتونن دوباره بهش اعتماد کنن. این خیلی عظیمه. این چیزی نیست که ما بگیم یا یه معلم بگه یا یه شبان جوانان بگه. این خود پسرها میگن. اونا میگن که شروع میکنن به شک کردن به اینکه آیا میتونن دوباره بهش اعتماد کنن، و این پایه و اساس اون رابطه‌ای رو که سعی می‌کردن بسازن رو خراب می‌کنه. و حالا دخترها، عددی که ما از اونا به دست آوردیم حتی بیشترم بود، دخترها میگن خب ما هم هورمون داریم، خب ما هم تمایلات جسمی داریم. ولی 82% از دخترها گفتن به محض اینکه این کارو انجام دادن، برای اینکه اونا میدونستن این خارج از تعهد دائم ازدواج اتفاق افتاده، نگران میشن از دستش بدن. کمی احساس ناامنی و کمی احساس منفعل بودن و کمی احساس ضعف میکنن و میگن خب ما باید الان همه این کارا رو با هم انجام بدیم. و این دوست دختر ناامن منفعل ضعیف چیزی نیست که اغلب پسرای عادی نوجوان به دنبالش هستن، درسته؟ و اونا این احساساتو نمیخوان، درست مثل پسرا که نمیخوان عدم اعتماد داشته باشن و ناگهان در اون شیوه اینو از دوست دخترشون دریافت میکنن و این دخترام حس ناامنی رو نمیخوان که به نوعی تو این شیوه دریافتش میکنن. و خب این یه مثال بود، این برای من یه مثال بود برای اینکه ما این تحقیق رو از همه با هر پیشینه نژادی، هر سنی، هر پیشینه مذهبی انجام دادیم و این یک تحقیق جهانی بود و این حقیقتاً به ما نشون داد این دلیلیه که خدا میخواد تا ازدواج صبر کنیم، برای اینکه اون میدونه عواقب و مؤلفه‌های احساسی وجود داره که اونا نمیخوانش ولی اتفاق میفته. و درست در ازدواج هم همینطور. این برای من یه مثال خیلی خوب بود که چطور تحقیقات چیزی رو نشون میده که خدا مدت‌ها پیش گفته. در مورد شما نمیدونم، ولی بعد از این برنامه من خودم رو بسیار بهتر فهمیدم و حالا باید یه نسخه از این دیویدیو رو برای همسرم بگیرم. به نظر شما این جالب نیست که مردان و زنان چیزهای مشابهی رو میخوان ولی بین اونا اختلاف پیش میاد برای اینکه اینو در مورد دیگری نمیدونن؟ شانتی یک مجموعه کتاب نوشته که هر کدوم به گروهی از جمعیت با گروه بندی مشابه مربوط میشه که ما تک تک اونا رو به شما پیشنهاد میکنیم. فقط برای مردان، فقط برای زنان، فقط برای مردان جوان و فقط برای زنان جوان. کتابی هست که فقط برای شماست. برای مطالب بیشتر از سایت ما دیدن کنید به آدرس www.purepassion.us. تا دیدار بعدی در هفته آینده یا به صورت آنلاین، من جاناتان دارتی هستم از عشق پاک.